سلام سلام دوستان عزیزم سلام دوستان عزیزم سلام دوستان شما را بدون فوت و وقت از کارشناس مسائل محترم شهری از آقای کی میتونه حدس بزنی کیه؟ مطلع عزیزان سلام عرض شد. سلام. من بدون هیچ مقدمه ای میرم سر اصل مطلب. ببینید از اونجایی که در سطح شهر پل‌های زیادی ساخته شده و این پل‌ها زمان خیلی زیادی رو صرف خودش کرده، معمولا بالای 5 سال 10 سال 15 سال اینا طول کشیده و چند تا پیمانکار عوض میشه، معمولا این میره اون میاد این میره اون میاد. من اومدم اینجا نتیجه تحقیقات خودم رو در قالب راهکار به شما عزیزان ارائه بدم. اما این پلی که من درست کردم این پل نیست که شاهکار آقا، شاهکار. بله خواهش. عرضم به حضور شما من چون خیلی تحقیق کردم نتیجه تحقیقاتم الان مختصر خدمت شما عرض میکنم. بله این پلی که من قراره براتون بسازم این پل معلق و سیار هستش. حالا چطور؟ ببینید پل معلق منظورم اینه که این پل اصلا پایه نداره. بله چرا نمیشه؟ ببینید ما با الگو برداری از عناصر طبیعت میتونیم این پل رو خیلی راحت احداث بکنیم بدون اینکه این ستون پایه‌ای داشته باشه. ببینید بله ما یعنی این پل به جای وصل نمیشه؟ چرا؟ وصل میشه، مگه میشه وصل نشه؟ ما از این سر شهر ببینید با بهره برداری از الگوی رنگین کمان ببینید از این سر شهر این قوسشو میاریم اینجا، از اون سر شهر هم یه قوس میایم اینجا، درسته؟ اینجا مثل گهواره. بله اینجا به هم وصل میشه. شما اینجا ستون مشاهده میکنید؟ نه. خیلی خوب. اون متحرک استاد؟ بله متحرک هم هست. چجوری؟ ببینید سیار بودنش لطفش به همینه. این پل واقعا خارق العاده است عزیز من، چون سیاره ما میتونیم در جهات مختلف شهر اینو حرکت بدیم. ببینید این الان اینجاست، درسته؟ ببینید اینجا. بله بچی حالا اینو داشته باش. بله حتی ببین حتی اینجوری و اینجوری. ببینید ما حتی میتونیم رو شهر با پل زبدر بزنیم. اصلا پلان داریم داخل مدرسه بزنیم جاغلان خیلی جیم بزنید از اون پل برید باید بیرون. بعد آموزی داره آقا، من نمیتونم اینو خدمت تو عرض بکنم ولی در مقیاس کوچکتر از اینجا فقط از این جمع خارج نشه. آره چی خاک پای خواهش میکنم. موزل دوم که ما واقعا باش دست به گریبان هستیم و واقعا ما رو دچار زحمت و آسیب کرده به لحاظ البته ساختارهای تأسیسات شهری. ببینید این مسئله هدایت آبهای سطحی است حاصل از بارون. حالا بفرمایید چطوری؟ این چطوریش خیلی قشنگه. ببینید ما اومدیم مطالعه کردیم دیدیم که آقا این بارون میاد رو سطح آسفالت رو پیاده رو روون میشه، آسفالت ما رو تخریب میکنه، ما رو دچار آب گرفتگی میکنه، مردم به زحمت میافتن، چکمه میپوشن، مدرسه رفتن مشکل و این حرفا. گفتیم چرا نیام ریشه این قضیه رو حل نکنیم؟ بله ریشه ای آقا، ریشه ای. ما اومدیم این تصمیم رو گرفتیم ما بر روی آسمان شهرمون ناودون میزنیم آقا. بله آقا این ناودونا رو از کجا باید بیاریم؟ این محتاج از خودگذشتگی تک تک این عزیزان من جمله خودم هست. منم هستم. بله ما باید از خودگذشتگی داشته باشیم در این زمینه. هر کسی موظف ظرف 48 ساعت آینده ناودون خونه‌شو بیاره این وسط بذاره دیگه آقا. این پروژه باید عملی بشه. خونه ما خیرگونی آقا باید ناودونا رو خونه ها رو جمع بکنیم، یه پارچه سازی بکنیم،
تا این ناودون ما تأسیس بکنیم و از مشکل آبهای سطحی در امان باشیم. من آمادگی دارم میارم. عالیه تقدیر تشکر میکنم از آقای مطلع که واقعا مسائل شهرمون رو حل کردن. مطلع دوست داریم بازم بیا. همه مطلع دوست داریم بازم بیا. دیویس جان جان تی بالا ما رو بخور.